بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین والعاقبة للمتقین والصلاة والسلام علی رسول الله محمد و علی آله و صحبه اجمعین. بهترین سلام ها و درود ها رو به تبعیت از الگوی امت و الگوی هدایت محمد مصطفی صلی الله علیه و آله و سلم تقدیم حضور شما برادران و خواهران بزرگوارم میکنم که بیننده برنامه شقایق هستید. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. ازتون اجازه میخوام که مستقیما و بدون فوت وقت به ادامه مطالب و موضوعاتی بپردازم که در قسمت گذشته تقدیم حضور شما بزرگواران شد، پیرامون الگوی نبوی در تعاملات خانوادگی، به ویژه در شرایط سخت و دشواری که هر خانواده‌ای ممکنه در اون قرار بگیره و اساساً طبیعت و نهاد خانواده و نظام خانوادگی به همین شکل هست که فراز و نشیب و خوبی ها و خوشی ها و ناخوشی ها و سختی ها رو چه بسا با هم و یا در کنار هم و یا در مراحل مختلف زندگی تجربه میکنه و این طبیعت زندگی ما انسان هاست. روزگار و گذر ایام بگونی است که الله متعال با صفات و ویژگی های مختلف و حالت ها و وضعیت های گوناگونی که در نظام هستی قرار داده گاه برای ما خوش و گاه برای ما ناخوش هست. اما حالت ها و شرایط مختلفی که در زندگی داریم انعکاس و بازتابی از تصورات و البته عملکرد ما در زندگی است و این هم خیلی مهمه که ما از چه زاویه‌ای و چگونه به زندگی نگاه بکنیم. به این خاطر هست که ما در نظام خانوادگی و بلکه در راهنمودهای کلی و دقیق رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم آموزه ها و راهنمودهایی رو می‌بینیم که به ما مهارت چگونه نگریستن به زندگی رو یاد میده. اینکه چه نگرشی به زندگی داشته باشیم و اینکه با چه نگرشی به زندگی میتونیم زندگی خودمون رو یک زندگی سعادتمندانه بکنیم. در تعامل با همسر، در تعامل با فرزند، در تعامل با پدر و مادر و در تعامل با همه کسانی که برای ما عزیزند و در تعامل با همه کسانی که به نحوی در تعاملات اجتماعی به اونها نیاز داریم یا به ما نیاز دارند. چون انسان در نقش‌ها و قالب‌های مختلف وجود او نمایان میشه و شکل نمایان و عملی انسان اون نقش‌هایی است که در زوایای مختلف زندگی خودش داره. بر همین اساس هست که نوع نگاهی که به زندگی داریم، اینکه از چه زاویه‌ای به زندگی نگاه بکنیم، اینکه نگاه ما به زندگی مثبت باشه یا نگاه ما به زندگی منفی باشه، اینکه در اثرات متقابل اجتماعی که داریم تا چه اندازه واقع بینانه و البته درست و بر اساس مبانی اصولی رفتاری عمل بکنیم، همه اینها حائز اهمیته. یکی از همینها صبر و شکیبایی است. در زندگی سختی ها و مشکلاتی پیش میاد. فرزند انسان مریض میشه، خدای نکرده کسی عزیزی رو از دست میده، اما این حقیقتی است که نمیشه انکار کرد. ناراحتی هایی به وجود میاد، حتی کدورت هایی به وجود میاد که منشأ اون سوء تفاهم هست. در این وضعیت، در این شرایط چطور عمل بکنیم؟ دنیا یک تجربه تلخی داشت. یک بیماری همهگیر و فراگیر دنیا رو با چالش مواجه کرد. سازمان بهداشت جهانی هشدار داد که به خاطر رعایت قرنطینه و موندن در خانه و اینکه آقایون و خانم‌ها زمان و فرصت بیشتری رو با همدیگه سپری می‌کنند، چه بسا این زمینه ساز بروز خشونت‌های خانوادگی بشه. همین مسئله بروز خشونت‌های خانوادگی قبل از این حالت و وضعیت چقدر
خانواده ها این دغدغه رو داشتند که فرصت با هم بودن رو ندارند، وقت کافی ندارند برای اینکه با هم بنشینند. حال به هر دلیلی از جمله شرایط پیش اومده وضعیتی شکل گرفته که خانواده ها میتونن در کنار هم باشن. چرا از این وضعیت خوب برای مهربانی و مهرورزی و محبت به یکدیگر استفاده نشه و چرا این زمینه ساز بروز پدیده‌ای تحت عنوان خشونت‌های خانوادگی بشه که حتی سازمان بهداشت جهانی در این رابطه هشدار میده. ببینید، اگر ما مهارت‌های لازم برای تعامل با دیگران رو داشته باشیم، از مهارت کافی برای تعامل با همسرمون برخوردار باشیم، بدونیم که در چه شرایطی، در چه وضعیتی، از چه کلمات و واژگانی برای گفتگو و سخن گفتن با طرف مقابل از چه کلماتی استفاده بکنیم، طبیعی است که چالش‌ها و مشکلات به حداقل میرسه. رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم الگو هستند و یک نمونه عینی، واقعی، مثال زدنی و کاربردی برای درست زندگی کردن رو در اختیار ما قرار دادند. در حدیثی می‌بینیم که رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند که الله متعال اونطوری که با رفتار و رویکردی لطیفانه و بدور از خشونت نتایج خوبی عنایت میکنه، با خشونت و عنف و سختی و سختگیری این نتایج رو و این عطایا رو عنایت نمیکنه. ان الله یعطی بالرفق ما لا یعطی بالعنف. این معنا و مفهومی است که در سنت رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم وارد شده. ما به جای پرخاش با یکدیگر در نظام خانوادگی با همسر، با فرزندان، از کلمات آکنده از مهر و محبت استفاده بکنیم. بعد نتیجهش رو ببینیم که به کارگیری کلمات ظریف، لطیف، محبت آمیز، مهربانانه چه نتایج و پیامدهایی در پی داره. فریاد بزنی، طرف مقابل فریاد میزنه. خشم بکنی و خشم بگیری و خشمگین شوی و با رفتاری عصبی و با عصبانیت با دیگران برخورد بکنی. واکنش عصبانیت خشم و تولید خشم خواهد بود. خشم تولید خشم میکنه، محبت تولید محبت میکنه. از محبت خارها گل میشود. با محبت کردن، با گشاده رویی، با کلمات خوب، با کلمات پسندیده، همسر ناراحت و دلخور از موضوعی رو آرام بکنیم. بعد آرامشی رو که نصیب او و نصیب خودمون شده ببینیم که چه نعمت بزرگی است. اگر در شرایطی قرار گرفتیم که زمان و فرصت بیشتری باید با هم باشیم، به همون نسبت اختلاف سلایق، اختلاف دیدگاه‌ها و مسائل و مشکلات چالش برانگیز پیش میاد، به همون نسبت این زمینه هم فراهم است که ما با مثبت اندیشی و درستکاری و رفتار و رویکردی درست با بکارگیری این زمان و فرصتی که در اختیار ما قرار گرفته، این که میتونیم وقت بیشتری رو با خانواده و در کنار خانواده باشیم، با رفتار درست مبتنی بر مهارت‌های درست زندگی کردن، خوشی رو تقدیم به خودمون بکنیم و پیشکش بکنیم به اعضای خانوادهمون. این جلوگیری میکنه از بروز مشکلات و چالش هایی که هر آن ممکنه پیش بیاد، به خصوص در شرایطی که عرض کردم هشدار سازمان جهانی رو هم در پی داشته و بنابر آمار این وضعیت در بسیاری از جوامع شکل گرفته. در این میان باید به راهنمودهای رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم توجه داشت. اگر الان این موقعیت پیش اومده که میتونیم زمان بیشتری رو در کنار هم باشیم، بنگریم اون خونه ها و خانواده هایی رو که ویران شده، خانواده هایی که دچار فروپاشی شده، یا اون آقایون و خانم هایی که به دنبال ازدواج بودند و هستند اما گزینه مناسب برای یافتن شریک زندگی خودشون رو پیدا نکردند و بهش دست پیدا نکردند. همسری که ازش
شکوه و ناله داریم و شکایت میکنیم، برخورداری از همسر تمنا و آرزوی کسی است که نتونسته شریک زندگی داشته باشه. خودمون تا چندی پیش شاید شکوه و شکایت داشتیم که فرصت کافی نداشتیم که با خانواده وقت بگذاریم، اما الان این شرایط فراهم شده و وضعیتی پیش اومده که وقت و زمان بیشتری رو میتونیم با خانواده باشیم. قدرش رو بدونیم، با مثبت اندیشی و نگاه مثبت به همچین شرایطی شرایط خودمون رو بهتر بکنیم. چه معنا داره که وقتی که این چنین وضعیت‌هایی میتونه فرصت یا فرصت‌هایی باشه برای درست زندگی کردن و خوشبخت زندگی کردن، خوشی رو بر خودمون به ناخوشی تبدیل بکنیم، فرصت سوزی بکنیم و فرصت‌ها رو به شرایط بحرانی تبدیل بکنیم. لذا اگر تندخویی کردیم، اگر بد اخلاقی کردیم، اگر اون لبخند و گشادگویی لازم رو فرزند ما از ما و در وجود و رفتار ما ندیده، اگر همسر ما اون گشادگویی رو ندیده و خنده‌ای رو که باید بر لب باشه و گشادگویی رو که باید بر چهره ما نمایان باشه اون رو ندیده، بعد از این سعی بکنیم که با کلمات خوب عمل بکنیم. رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم سخن گفتیم در این باره که الگوی ما هستند. ببینیم رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم با تمامی اون دغدغه ها و مشغله های خودشون در خونه و با خانواده چگونه تعاملی داشتند. مادر مؤمنان ام المؤمنین عایشه صدیقه رضی الله تعالی عنها به طور دقیق به این پرسش پاسخ میدن. شخصی از ایشون سوال میکنه که رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم در خونه چگونه بودند، چگونه رفتاری داشتند. ام المؤمنین عایشه صدیقه رضی الله عنها میفهمند که کان فی محنت اهله، در خدمت خانواده‌اش بود. و چرا چنین نبود که اخلاق او قرآن بود و انک لعلی خلق عظیم. رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم بر اخلاق سترگ و بزرگی قرار داشتند که جلوه و نمونه عینی اون در نظام خانوادگی نمایان میشه. ام المؤمنین عایشه صدیقه رضی الله عنها با بیان این که اخلاق رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم قرآن بود، یعنی اخلاقی برگرفته از راهنمودهای قرآنی بود، این رو بیان میکنند که وقتی رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم در منزل تشریف داشتند در خدمت خانواده‌شون بودند. امروز برخی ها حتی در چهره و شکل و شمایل دینی کار کردن مرد در خونه رو عیب میدونند، بلکه عیب بر خود این هاست که بی توجه به عملکرد رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم این چنین اخلاق حسنه و پسندیده‌ای رو عیب میدونند. چه خوب هست که مرد در خونه حتی پیشبند ببنده و در آشپزخونه، در شستن ظرف‌ها، در پختن غذا به همسر خودش کمک بکنه. مگه رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم وقتی که در منزل تشریف داشتند به همسرشون کمک نمی‌کردند؟ این عیناً اون چیزی است که مادر مؤمنان ام المؤمنین عایشه صدیقه رضی الله عنها بیان میکنه که رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم در زمان حضور در منزل در خدمت خانواده‌شون بودند، به اشکال مختلف، با گشاده‌رویی، با مهربانی، با رعایت حقوق زناشویی، با کمک کردن، با دوختن لباسها، با پینه زدن لباسها و کارهای مختلفی که رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم انجام دادند. کدوم انسان عاقل، کدوم انسان مسلمان کار کردن در خونه رو برای خودش ننگ میدونه؟ وقتی که رسول رحمت و پیامبر هدایت محمد مصطفی صلی الله علیه و آله و سلم در خونه دست به همچین کارهایی میزنند. لذا مهم اینه که ما مهارت‌های درست زندگی کردن رو کسب بکنیم. چه مهارتی ارزشمندتر از این و چه عمل کردی مؤثرتر از این که انسان در خونه، در محیط خانوادگی با همسرش، با فرزندانش گشاده‌رو باشه. غم خودمون رو در دل داشته باشیم. مشکلاتی هست، همه در زندگی خودشون مشکلاتی دارند،
اما با خوشی و خوشرویی، با کلام خوب و پسندیده، با اخلاق حسنه، با رفتار و منشی که شایسته یک انسان مؤمن هست، با اعضای خانواده‌مون تعامل داشته باشیم. و این چنین هست که بذر محبت بکاریم تا میوه محبت رو برداشت بکنیم. لبخندی که در چهره و مقابل همسر بر لبان ما می نشینه، لبخند و گشاده رویی او رو به دنبال خواهد داشت. خشم ما در برابر اعضای خانواده تولید خشم خواهد کرد. حتی خانم و آقایی که به عنوان زن و شوهر با همدیگر اختلاف سلیقه دارند، گویی مشکلاتی دارند، در مورد یا مواردی نمیتونن همدیگر رو درک کنن، دلیل نمیشه که در برابر فرزندان نسبت به یکدیگر پرخاش بکنن و فریاد بزنن. کودکان و فرزندان میبینند و یاد میگیرند. بدی و خوبی رو کودکان ما با رفتارهای ما میبرند. اون حافظه تصویری و دیداری کودکان و بلکه انسان بگونی است که بیشترین گیرایی رو داره و بیشترین آموزش پذیری فرزندان و تربیت پذیری اونها از نگاه و با دیدن و نگریستن هست. آنچه رو که از طریق چشمهای خودشون در رفتار ما میبینند ثبت میکنند و این به شکل یک الگوی رفتاری و لایه‌هایی از مسائل مختلف در ضمیر و وجود اونها شکل میگیره، ثبت میشه و کم کم به تناسب مناسبت‌ها و شرایط مختلف در زندگیشون نمایان میشه. به خاطر فرزندانمون هم که شده تربیت خوب بهشون ارائه بدیم که این تربیت خوب خوش اخلاقی، اخلاق و منش خوب و رفتار خوب و پسندیده با یکدیگر هست که اونها انگار تصویر برداری میکنن، اسکن میکنن رفتارهای ما رو و عین همون رو و یا همانند اون رو ثبت کرده و در شرایط مختلف بروز میدن. لذا احترام گذاردن به یکدیگر رو، رعایت حرمت یکدیگر رو در مقام پدر و مادر نسبت به فرزندان خودمون در نقش زن و شوهر در قبال یکدیگر و در قبال همسران به فرزندان خودمون آموزش بدیم که این گونه خواهد بود که با این محبت‌ها محبت بیشتری در نظام خانوادگی شکل خواهد گرفت. موفقیت رو برای خودم و شما از الله متعال خواهانم و شما رو به الله می سپارم. الله نگهدارتون.